سلام دوستان، توی این ویدیو میخوایم با کوره یک آشنایی اولیه پیدا کنیم. توی این کیسی که اینجا براتون آوردم از این کوره برای افزایش دمای نفت خام از 226 درجه تا 362 درجه استفاده میشه که این نفت خام بعد از اینکه دماش افزایش پیدا کرد میره و وارد برج تقطیر میشه. انرژی لازم برای افزایش دمای نفت خام از طریق سوزوندن گاز صورت میگیره و این گاز بعد از اینکه با هوا ترکیب شد درون این محفظه‌ای که اینجا دارید میبینید که محفظه احتراق یا فایرباکس نام داره سوزونده میشه و عمده مکانیزم انتقال حرارتی که توی این محفظه صورت میگیره به صورت تشعشعیه و این انتقال حرارت از طریق تشعشع به لوله‌های درون کوره منتقل میشه و بعد این گازهای حاصل از احتراق به قسمت بالای کوره که قسمت جابجایی یا کانوکشن سکشن باشه منتقل میشه و در اینجا لوله‌های نفت خام ورودی قرار داره که این گازهای حاصل از احتراق گرمای خودشون رو به نفت ورودی میدن و بعد از اون هم گازهای حاصل از احتراق از طریق این دودکشی که اینجا دارید مشاهده میکنید از کوره خارج میشن. همونطور که میبینید جریان نفت خامی که وارد کوره میشه به دو قسمت تقسیم میشه و هر کدومشون بعد از اینکه از قسمت جابجایی کوره گذشتن وارد قسمت فایر باکس کوره میشن و بعد از اون هم از پایین کوره خارج میشن. نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که قبل از اینکه گاز و هوا با هم ترکیب بشن و درون محفظه احتراق سوزونده بشن، این هوا میاد وارد قسمت جابجایی کوره میشه و دماش افزایش پیدا میکنه و پیشگرم میشه تا بازیافت انرژی صورت بگیره و راندمان کوره رو افزایش بده و بعد از اینکه دمای هوای ورودی به کوره افزایش پیدا کرد میاد و با گاز ترکیب میشه و بعد از این سوزونده میشه. از پارامترهای کنترلی مهمی که اینجا دارید مشاهده میکنید یکیش دبی نفت ورودی به کوره است و دیگری هم دمای نفت خروجی از کوره. پارامتر بعدی که مهمه فشار درون کوره است که این فشار بایستی که از فشار اتمسفر کمتر باشه تا این گازهای حاصل از احتراق بتونن به راحتی از درون کوره خارج بشن. برای تنظیم فشار از این دمپری که اینجا دارید مشاهده میکنید استفاده میکنن و با باز و بسته کردن این دمپر فشار درون کوره تنظیم میشه. پارامتر بعدی دمای درون کوره است که در اینجا دارید مشاهده میکنید که دماش تقریبا 947 درجه است. و یکی دیگه از پارامترهای خیلی مهم کوره میزان اکسیژن خروجی از گازهای حاصل از احتراقه که این میزان بایستی که بین 2.5 تا 5 درصد مولی باشه. اگر که میزان اکسیژن مازاد کمتر از 2.5 درصد باشه احتمال تشکیل کربن مونوکسید بالا میره و این نشون میده که هوای ورودی به کوره کافی نیست و بایستی که هوای ورودی به کوره افزایش پیدا کنه. و اگر هم میزان اکسیژن بیشتر از 5 درصد مولی باشه این نشون میده که هوای ورودی زیاده و داره یک اتلاف حرارتی داخل کوره صورت میگیره. به همین دلیل میزان اکسیژن خروجی از کوره بایستی که بین 2.5 تا 5 درصد مولی کنترل بشه تا میزان اتلاف حرارتی و میزان تولید کربن مونوکسید به حداقل برسه.